خداوند رحمان و رحیم، ای خداوند 18,000 عالم، دعا و طلب و امید و آرزوهای عاجزانه مرا قبول فرما. خدایا بندگان مهاجرت را در پناه عصمتت نگه دار. فرزندانی که با امید رزق حلال در سفر مهاجرتند، خداوندا خودت رحمتشان کن. خداوندا خودت در پناه عصمتت نگه دار از بلا و آفتها، از تهمت ناگهان، از ابله بدگمان. خدایا خودت نگهبان باش.